یقین عشق کن و از سر گمان برخیز، به آشتی بنشین یا به امتحان برخیز. گل از تراوش شبنم به توست چشمک زن، ز رخت خواب به لبهای میچکان برخیز. به بزم غیر چه جویی لب کرشمه ستای، به دور باش تقاضای الامان برخیز. چرا به سنگ و گیا پیچی ای زبانه طور، ز راه دیده به دل در رو از جان برخیز. تو دودی گل کام و زبان درخور توست، به دل فرو شو و از مغز استخوان برخیز. گر از کشاکش جان رفته ای خودی باقی است، به ذوق آن که نباشی از این میان برخیز. فناست آنکه به داکیز روزگار کشی، غبار گرد و از این تیره خاکدان برخیز. رقیب یافته تقریب رخ به پا سودن، تو را که گفت که از بزم سرگران برخیز. عیادت است نه پرخاش تندخویی چیست، بیا و غمزه ده بنشین و لب گزان برخیز. سبوچی دهمت هر سحر ز می غالب، خدای را ز سر کوچه مغان برخیز.